در دایره علم پیشبینی هم خطرناکترین کار است و هم ضروری ترین کار. چون دستگاه‌های نظری با محک خوردن پیشبینی‌هایی که می‌کنند اعتبار و درستیشان را نشان می‌دهند یا نادقیق بودن و خطاهایشان آشکار می‌شود. سرمشق نظریه سیستم‌های پیچیده و دستگاهی نظری به نام زوروان که در آن بستر پیشنهاد شده، یکی از مدل‌هایی است که برای فهم و پیشبینی روندهای پیرامونمان به کار می‌آید. درباره پدیده بسیار پیچیده‌ای مثل همه‌گیر شدن کرونا اما پیشبینی بسیار دشوار است. چون در اینجا یک پدیده زیست شناختی را داریم که با روندهای فرهنگی، سنت بهداشت یا خوراک و جریانهای فناورانه، ترابری و پزشکی و همچنین جبهه‌بندی‌های سیاسی و شکاف‌های اجتماعی و تبلیغات رسانه‌ای گره خورده است. یعنی نیروهای دست‌اندرکار در آن چندان متنوع‌اند که هم بدن انسان‌ها و ویروس‌هایی که برای بقا تلاش می‌کنند را در بر می‌گیرند و هم نظام‌های فرهنگی و نهادهای سیاسی که معنا می‌سازند و قدرت می‌افرازند. با این حال 6 پیشبینی را می‌توان بر اساس دستگاه نظری زوروان پیشنهاد کرد. 1. روند همه‌گیر شدن بیماری‌ها قواعدی سفت و سخت دارد که مستقل از خواست و آرزوی مردمان کار خود را خواهد کرد. پیشبینیم آن است که حدود نیمی از جمعیت جهان طی 5 سال آینده در نهایت به این ویروس مبتلا شوند. مگر آنکه واکسنی کارآمد درست شود و در سطحی جهانی در دسترس باشد که بعید است. بالا بودن این درصد هم به آن خاطر است که بیماری کشنده‌ای نیست و بیشتر حاملانش زنده می‌مانند و به عنوان ناقل یا مخزن عمل می‌کنند. آمار نشان می‌دهد که بین 3 تا 4% مبتلایان فوت می‌کنند که در سطح جهانی رقم چشمگیری را برمی‌سازد. یعنی این بیماری به این زودی‌ها ریشه‌کن نخواهد شد و زنجیره انتقالش هم فرو بسته نمی‌شود. 2. ویروس گروه‌های سنی بالا را مورد حمله قرار می‌دهد. بنابراین به شکلی نامتناسب در طبقه مرجع جوامع تلفات خواهیم داشت. خواه آن مرجع‌ها به خاطر سن و اندوخته تجربیشان حامل خرد جمعی باشند یا مرجعیتی سیاسی اقتصادی داشته باشند که به دنبال انباشت قدرت و ثروت در طبقات قدرتمدار جامعه پدید آمده است. یعنی با نوعی ریزش منابع سیاسی اقتصادی در هرم سنی و نوعی تهی شدگی مرجعیت فرهنگی مهارتی روبرو خواهیم شد. شمار کشتگان در این میان خیلی بالا نیست، اما اثر روانی و اجتماعیش بازخوردی مثبت بر روی خود می‌دهد و پیامدش تشدید شونده خواهد بود. 3. بسیاری از چارچوب‌های فرهنگی و اجتماعی به ویژه ساختارهای مذهبی متحجر که پیشاپیش هم در اثر گسترش رسانه‌ها و بالا رفتن سطح سواد عمومی لرزان و شکننده شده بود، در برخورد با این موج همه‌گیر فرو خواهد پاشید. هرچند تلفات و وخامت کرونا ویروس از طاعون اروپا و زلزله لیزبون بسیار کمتر است، اما اثرگذاری اجتماعیش همان الگو را خواهد داشت و با رسانه‌های عمومی و شبکه‌های اجتماعی تشدید خواهد شد. 4. برخلاف تصور مرسوم و درست همانطور که پیش از رسیدن بیماری به ایران پیش بینی کرده بودم، ایرانیان در برابر این بیماری بسیار خوب عمل کردند و این در صورتی است که تخمین‌های آماری واقعی از گستردگی بیماری را بنگریم و اعداد ساختگی را رها کنیم. فرهنگ بهداشت فردی در جامعه ایرانی امری نهادینه شده و قیاس ناپذیر با بقیه نقاط دنیاست و رعایت بهداشت به شکلی که امروز در توده جمعیت ایرانی رواج دارد احتمالاً نظیری در سایر نقاط نداشته باشد. با در نظر گرفتن شرایط کنونی، یعنی ناکارآمدی سازماندهی دولتی و نبود پشتیبانی مالی و غیاب قوانین قرنطینه، شکل کنونی مقابله با بیماری که کاملاً مردمی و خودجوش است، ستایش برانگیز است. طبیعی است که با فرارسیدن زمان نوروز برخی از مردم به سفر می‌روند و طبعاً بعد از تعطیلات بخشی بزرگتر به سر کارهایشان برمیگردند و
اینها به شیوع بیماری دامن خواهند زد. اما شمار مسافران آن هم در زمان مهمترین تعطیل سال حدود 4% جمعیت بوده که دور از انتظار نیست و در غیاب قواعد تنظیمگر بیرونی خوب هم هست. حدسمان است که در نهایت تلفات بیماری در ایران کمتر از باقی نقاط دنیا باشد و زودتر از باقی جاها همه‌گیری‌اش فروکش کند. رفتار مدنی و اخلاق جمعی مردم ایران همچنان که دیدیم ابطالی تجربی بود بر تبلیغات خودخوارانگاران و تصور عوامی که ستایشگر فرهنگ‌های دیگری هستند. 5. هرچه زمان بیشتر بگذرد، جامعه ایرانی در رویارویی با بیماری و همچنین ابداع نظم‌های اجتماعی نوچیر دست‌تر عمل خواهد کرد. اغلب این نکته را از یاد میبرند یا میکوشند نبینند که جامعه ایرانی به شدت پویا و به شدت یادگیرنده است. یعنی طی دهه‌های گذشته از تجربه‌های جمعیش بسیار خوب تجربه اندوخته و الگوهای جمعی که ابداع می‌کند مدام پیچیده‌تر و کارآمدتر می‌شود. اینکه چند سال پیش رقصیدن چند بچه مدرسه‌ای با نگاهی امنیتی به بحرانی نامعقول تبدیل شود و این که جریان فراگیر رقصیدن پس از آن بار دیگر در چنین شرایطی در بیمارستان‌ها خود را بازتولید کند، نمونه از پیچیدگی رفتارهای جمعی ایرانیان است. احتمالاً طی سالهای آینده، به طور خاص در سال 1399، این توانایی یادگیری و مهارت تدبیر جمعی عاملی حیاتی خواهد بود، هنگام رویارویی با بحران‌های عمیق و ریشه‌داری که با بسامد و شدتی بیشتر جامعه را درگیر خواهد کرد. 6. آنچه که در قالب همه‌گیر شدن کرونا ویروس می‌بینیم ترکیب 3 عامل است. الف، وجود بازارهای به اصطلاح تر برای فروش جانوران زنده وحشی در جاهایی مثل چین و هندوچین و آفریقا که دچار فقر خوراکی هستند. ب، در هم‌تنیدگی مسیرهای ارتباطی با خطوط هوایی و پ، شهرنشینی چشمگیر که به تراکم چشمگیر ارتباطهای رو در روی مردم منتهی شده است. هر 3 عامل در سیر گسترش مدرنیته توسعه یابنده اند و بنابراین طی سالهای آینده موج‌های دیگر از بیماری‌های واگیردار خطرناک را خواهیم داشت. به احتمال زیاد طی 10 سال آینده دست کم 1 و چه بسا چندین بیماری فراگیر که به شدت مرگبارتر از پاندمی امروزی باشد را در سطح جهان خواهیم داشت. خلاصه آنکه کرونا ویروس احتمالاً خودش چیزهای زیادی را تغییر نخواهد داد، اما علامتی است که تغییرات زیربنایی را نمایان می‌سازد.